بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله. اما بعد، بینندگان ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول و قوه الهی آیه 48 از سوره کهف خواهد بود. با هم گوش میسپاریم به این تلاوت و بعد از تلاوت این آیه میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. بله، آیه 48 از سوره کهف. و عرضوا، را ترقیق است و بعد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. علی ربک، را حکمش استعلا است. صاد باز از حروف استعلا است. تنوین بشه، لام ادغام بدون غنه. صف لقد، لقد. قاف از حروف استعلا است و دال اینجا قلقله میخواد. جئتمونا مد طبیعی است. کما خلقناکم، خلقناکم. خا از حروف استعلا است و قاف هم از حروف استعلا است. اینجا قاف هم قلقله هم میخواد چون ساکنه. میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. مروه، اینجا اگر توقف بکنیم با سکون ها میگیم مروه، اول مروه. را حکمش استعلا است و با سکون ها میگیم مروه، اول مروه. با سکون ها توقف میکنیم. اگر بخوایم عبور بکنیم اینجا تنوین بعدش با میاد، میشه اقلاب یا قلب. تنوین بعدش با، میگیم كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم. پس اینجا میشه اقلاب یا قلب. بل زعمتم، میم ساکن بهش تا دو نقطه اظهار شفوی، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. الان نجعل، نون ساکن بهش نون ادغام با غنه. الان نجعل، جیم اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. الان نجعل لكم موعدا، میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. موعدا مد عوض، عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 48 از سوره کهف. آیه 49 معذرت میخوام، آیه 49 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. بله، آیه 49 از سوره کهف. و وضع الکتاب، ضاد از حروف استعلا است. الکتاب الف لام قمری. فترى المجرمین، را حکمش استعلا است. المجرمین الف لام قمری، جیم اینجا قلقله میخواد. فترى المجرمین، را ترقیق است چون کسره داره. مشفقین مما، میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. فیه و یقولون یا ویلتنا ما لهذا الكتاب، الکتاب الف لام قمری. لا یغا، غین از حروف استعلا است و الف هم تابع غین حکم استعلا به خودش میگیره. را مفخم است چون ضمه داره. صغیرة و صاد از حروف استعلا است. غین هم از حروف استعلا است.
و را حکمش استراز چون فتحه داره، تنوین بعدش واو ادغام با غنه. کبیرتن الا را حکمش استراز و تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. الا احصاها، الا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. احصاها صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع صاد غلیظ تلفظ میشه. و وجدوا ما عملوا، همه اینا مد طبیعی هستن. حاضرا، اینجا میگیم حاضرا. ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و را هم حکمش استعلاء چون تنوین نصب روشه. اگر اینجا ما توقف بکنیم میگیم و وجدوا ما عملوا حاضرا، میشه مد عوضی از تنوین. اگر بخوایم عبور بکنیم تنوین به شواب میشه ادغام با غنه، میگیم و وجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا. ولا یظلم حاضرا و تنوین به شواب میشه ادغام با غنه. ولا یظلم الضاد از حروف استعلاء است. ربک را هم حکمش استعلاء است. احد مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 49 از سوره کهف. آیه 50 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. بله، آیه 50 از سوره کهف. و اذ قلنا للملائکه، قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. للملائکه لام قمری است. الملائکه مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. لآدم اینجا مد بدل هست. لآدم فسجدوا الا، مدی که در فسجدوا است مد جایز منفصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. الا ابلیس، باز اینجا مد جایز منفصل. ابلیس با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. کان من الجن، الجن الف لام قمری و نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ففسق قاف از حروف استعلاء است. عن امری، نون ساکنش همزه اظهار حلقی. امری میم ساکنش را اظهار شفوی. را اینجا ترقیق است چون کسره داره. عن امری ربه، را حکمش استعلاء چون فتحه داره. اینجا اگر ما توقف بکنیم میگیم ففسق عن امر ربه با سکونی ها. اگر بخوایم عبور بکنیم اینجا های ضمیر میشه مد صله کبرا، چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده. میگیم ففسق عن امر ربه افتتخذونه و ذریته. پس اینجا اگر عبور بکنیم میشه مد های ضمیر مد صله کبرا میشه به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد، ملحق میشه مد جایز منفصل. افتتخذونه اینجا های ضمیر مد صله صغراست و ذریته اولیا، باز اینجا های ضمیر مد صله کبراست چون بعد از های ضمیر در ذریته همزه واقع شده بعد از های ضمیر و میشه های ضمیر مد صله کبرا، ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اولیاء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. من دونی نون ساکنه دال اخفای حقیقی و هم لکم میم ساکنش لام اظهار شفوی، میم ساکنش عین اظهار شفوی. میگیم و هم لکم عدو. عدو اینجا توقف میکنیم. اگر بخوایم توقف کنیم با عدو
عدو. اگر بخوایم عبور بکنیم اینجا تنوین بعدش با میشه اقلاب یا قلب. میگیم و هم لکم عدو بئس للظالمین بدلا. للظالمین لام شمسی است و ضاد از حروف استعلاست و الف هم تابع ضاد حکم استعلا به خودش میگیره و غلیظ است. میگیم للظالمین، نمیگیم للظالمین. بدلا مد عوض از تنوین. این هم از احکام آیه 50 از سوره کهف. اما آیه 51 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. بله، آیه 51. ما اشهدتهم، مد جایز منفصل. اشهدتهم اینجا دال بعدش تا اومده. ادغام متجانسین، یعنی هم جنس هستن، یعنی در مخرج یکی هستند. دال و تا هر دو مخرجشون یکیست. میگیم ما اشهدتهم، یعنی دال در تا ادغام میشه. میم ساکن بعدش خا اظهار شفوی. خا از حروف استعلا است. السماوات الف لام شمسی است و الارض الف لام قمری. را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلا است و ضاد هم از حروف استعلا است. ولا خلق، ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم. خا از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه و قاف هم از حروف استعلا است. انفسهم نون ساکن بهش اخفای حقیقی. انفسهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. و ما كنت نون ساکن بهش تا دو نقطه اخفای حقیقی. متخذ المضلین عضدا. خا از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. المضلین الف لام قمری و ضاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. عضدا. ضاد هم از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. عضدا. مد عوضی از تنوین. اینم از آیه 51 از سوره کهف. اما آیه 52 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و یوم یقول نادوا شرکائی الذین زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. بله، آیه 52 از سوره کهف. و یوم یقول اینجا قاف از حروف استعلا است. نادو شرکائی الذین، را حکمش استعلا چون فتحه داره. شرکا مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. زعمتم فدعوهم نیم ساکن بهش تا دو نقطه اظهار شفوی. میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فدعوهم میم ساکن بهش فا باز اظهار شفوی. فلم یستجیبوا میم ساکن بهش یا باز اظهار شفوی. لهم و باز میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. و جعلنا بینهم موبقا میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. موبقا قاف از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. موبقا مد عوضی از تنوین. اینم از آیه 52 از سوره کهف.
آیه 53 از سوره کهف. بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. بله، آیه 53 از سوره کهف. ورأى المجرمین، ورأى المجرمین، را اینجا حکمش اصطلاحشون فتحه داره. المجرمون الف لام قمری، جیم قلقله میخواد چون ساکنه، و را اینجا حکمش ترقیق است چون کسره داره. میگیم ورأى المجرمون، مجرمون النار الف لام شمسی و نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. النار را هم حکمش استعلا است. فظنوا انهم، ضاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. نون مشدد به مقدار دو حرکت غنه میدیم. فظنوا انهم، مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انهم مواقعوها، نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. مواقعوها، قاف از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. ولم یجدوا، میم ساکن بهش یا اظهار شفوی. عنها، نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. مصرفا، مصرفا. صاد از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه و را هم ترقیق است اینجا. مصرفا، مد عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 53 از سوره کهف. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همه شما ایزان را به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.